امروز اگر باطل آمده داره در مقام بالا قرار گرفته، داره حرف میزنه، داره تحدی میکنه، دلیلش این است برادر عزیز که دعوتگران ما، علمای ما ساکتن. دلیلش این است که ما کم کار کردیم. باور کنید ما وصال حق شروع شد، همه کانال ها اینا خفه شده بودن، دم از وحدت میزدن. بیایید وحدت بکنیم، بیایید توهین نکنیم، بیایید اهانت نکنیم. چرا؟ چون در مقابلشون یک کانال قوی بود که جواب میداد. اینها، شما یک کانال بر حق اگر در مقابل اینا بیسته، ببینید که با همه امکاناتشون با او مبارزه میکنن. دوستان ما را شهید کردن، زندان کردن، کسی که به ما زنگ میزد زندان میشد، کسی که به ما تماس میگرفت اذیتش میکردن، علمایی که ما کلیپاشون رو حتی بدون اجازه اونها پخش کرده بودیم بردن در استخباراتشون اذیتشون کردن، شکنجهشون کردن، زندانشون کردن. چرا؟ از یک کانالی با اون امکاناتی که یعنی به اندازه استطاعتشون بود، اینا انقدر ترس و واهمه داشتن. چرا؟ چون حق بود. یک نفر حق بگه در مقابل باطل، باور بکنید که یک عالم حقگو کافی است که 1,000,000 عالم که در کنار باطل و ظلم و عصیان به ایسته رو میتونه ساکت بکنه. یک عالم. و متاسفانه این جرأت رو علما و دعوتگران ما ندارن. همین مشکل تاجیکستان رو که دوست عزیزم فرمودن، علما داریم، علما و دعوتگران در همین افغانستان. الان هم که حکومت امارت اسلامی است و طالباست و شریعت است و دین است و حمامه است و عبا و قبا است، به یکیش بلند شه بر علیه ایران یک کلمه گپ بزنه، اولا اون امارت اسلامی میه ساکتش میکنه. چرا؟ چون امارت اسلامی از ایران میترسه. امارت اسلامی شاید یک داد و ستد تجارتی داشته باشه و بعضی معاملات پنهانی داشته باشه، بعضی قراردادایی باشون دارن. همین امارت اسلامی، همین اهل سنت خودمون، علمای خودمون. امروز حرف حق رو بر علیه ایران شما کسی میتونه در داخل افغانستان بزنه؟ نه اخوت و برادری است و فلان است. ما با همین کارمون اهل سنت نابود شدن، با همین کارمون اهل سنت دارن تضعیف میشن. چرا؟ مصلحت اندیشی. چرا؟ ترس. عالم از علمای بزرگ افغانستان، چرا شما در مورد همین مسائل صحبت نمی کنید؟ والله ایران است، نمیدونید در اونجا میزنن میکشن، زن و بچه ما اونجاست، نمیدونم کار مسجد فلان این اون. اگر پیامبر از ترس جان دعوت نمی کرد، دین به تو میرسید؟ صحابه از اگر ترس جان این فتوحات رو انجام نمیدادن، دین رو به تو به افغانستان تاجیکستان نمیرساندن، تو امروز مسلمان بودی یا هنوز به یک شعله آتش سجده میکردی در همونجا؟ به خاطر دین، به خاطر اعلای کلمت الله، انسان باید از جانش بگذره. الیس الله بکاف عبده؟ آیا الله کافی نیست برای ما که به خاطر دینش زحمت بکشیم؟ عالم شیخ الاسلام، شیخ التفسیر، شیخ القرآن، شیخ الحدیث چی میگه؟ والا میکشن، ترور میکنن. زدم به پیشانی، گفتم تو دلم به چیز نگفتم، ببین از برای خدا این شیخ ماست، این عالم دین ماست. این عالم ما نخوانده که در قرآن میگه لن یصیبنا الا ما کتب الله لنا؟ به ما هیچ چیز نمیرسه مگر آنچه که الله برای ما تقدیر کرده باشه؟ مگر این در قرآن نخوانده که میگه یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیده؟ در برج‌های محفوظ و پنهانم که باشید، مرگتان که بیاد همونجا میرسه. فاذا جاء اجلهم لا یستأخرون ساعة ولا یستقدمون. اجلشون که اومد یک لحظه دیر زود نمیشه. من در یک برنامه گفتم خدمت شما عزیزان، تازه شروع کرده بودیم برنامه رو، یکی از علمای خیلی فاضل، الله متعال حفظش بکنه، اومد انصاری صاحب شما رو بخدا نکنید این کار رو، میکشن 6 ماه دوام نمی کنید، خود میکشن. الحمدلله از اون روز تا این رو 15 سال شده و روزی که اجلمان آمده باشه، روزی که اون ساعت و اون ثانیه تموم بشه،
نه ترس ما رو نجات میده، نه پلیس ما رو نجات میده، نه پول ما رو نجات میده، نه ماشین ضد گلوله ما رو نجات میده، نه هیچ چیز انسان رو نجات نمیده. اجل آمد همونجا، همون لحظه تمام است انسان. لا یستأخرون ساعة ولا یستقدمون. این همه دامولاها، این همه ملاها در تاجیکستان چرا بر علیه شیعه صحبت نمی کنن؟ چرا بر علیه روافض حرف نمی زنن؟ می ترسن. من یک نمونه خدمت شما عرض بکنم. الان بعد از شهادت ایشان، این رو میگم تا حالا به کسی هم نگفتم، دکتر ایاز نیازی رحمت الله علیه یکی از علمای برجسته افغانستان است. همه افغان‌ها رو میشناسن. 3-4 سال قبل از شهادتش، 4 سال تقریبا یا 5 سال قبل از شهادتش عمره آمده بود. به من زنگ زد، گفت که با همون لهجه شیرین خودش گفت استاد میخوایم خودت رو تنها ببینم. میخوام تنها خودت رو ببینم. گفتم چشم شیخ حتما. گفتم یک برادر دیگه است فلانی، اونم بیاد با من، حالا اسم اون رو ذکر نمی کنم. گفت اون مشکلی نیست. گفت بیایید. رفتیم در هتل محل اقامتش 2-2 نشستیم. تا ما را دید شروع کرد به تعریف و تمجید. الله شما را خیر بدهد، الله شما را حفظ بکند، الله شما. گفت شما بار سنگینی را از شانه های ما برداشتید. حرفهایی رو که ما نمی توانستیم بگوییم شما گفتید. الله به شما خیر بدهد، الله شما را حفظ بکند. انقدر دعا کرد، انقدر تشویق کرد این انسان. ما تصور ما از دکتر ایاز نیازی رحمت الله علیه چی بود؟ که یک انسانی که داره میترسه، از شیعه میترسه، از ایران میترسه، حرف حق رو نمیگه، اصلا به این چیزا اعتقاد نداره. تصور ما این بود. شاید تا الان هم خیلی از جوانان اهل سنت در افغانستان به این اعتقاد باشن که دکتر ایاز نیازی یعنی حق رو نمیگفت یا فلان از این حرفا. اما این شخص چشمانش پر از اشک شد. گفت دل ما به کفیدن رسیده بود. این یک اصطلاح افغانی است. میگفت حیران مانده بودیم چطور ما جلوی اینها رو بگیریم، چطور دهنمان را باز بکنیم. گفت برادر نمیفهمید شما در امنیت اینا هستن، در پلیس اینا هستن، در ایام جمهوری بود، در استخبارات اینا هستن، به نام طالب اینا کار میکنن، به نام داعش اینا کار میکنن. یک عالم سنی صداش رو بلند بکنه، صدای رو خاموش میکنن و ما از ترس جانمان نمیتوانیم چیزی بگیم. خیلی یعنی من همینطور مانده بودم که این دکتر نیازی که ما تصور میکردیم، این بیچاره دلش از ما کرده به اصطلاح پرتر است. خب بعضیاشون عذر داشتن، شاید مثل دکتر نیازی رحمت الله علیه، به خاطر اینکه مصلحت جامعه بود، دانشگاه بود، مسجد بود، دروس بود، خدمات دعوی که انجام میدادن، به خاطر یک صحبت بر علیه شیعه نمیخواست همه این چیزها را از دست بده. اما بقیه چرا؟ دیگران چرا ساکتن؟ سکوت شما سبب میشه که باطل فکر بکنه که اونا بر حق هستن. عقب نشینی من و تو سبب میشه که باطل بیاد در میدان و جولان بده. برادر من، خواهر من، دوستان و عزیزان ما رو گمراه بکنن. و من حرفی رو که زدم باز هم تکرار میکنم. این رو تقریبا 17-18 سال پیش گفتم. حدود 15 سال پیش در برنامه‌های وصال گفتم. در سونی نیوز گفتیم. در کتاب‌ها مقالات گفتیم. اگر در جایی اینها به قدرت برسن، والله و بالله و تالله که به تو ملایی که به شیعه چیزی نگفتی، ساکت شدی، مصلحت اندیشی کردی، به تو هم رحم نمی‌کنن. به نیازی رحم کردن، به مجیب الرحمن انصاری رحمت الله علیه رحم کردن، به حیات الدین صاحبی صوفی رحم کردن رحمه الله. به هیچ کس رحم نمی‌کنن. برای اونها اخوانی و سلفی و صوفی و حنفی همش یکی است، همش سنی است. دیدید که روایتشون همه حرامزاده، به نظر اونها همه حرامزاده هستن. کشتن همه ثواب داره،
همه رو کشتن. در عراق نکردن؟ همین علمای عراق که اینقدر اخواننا شیعه، برادران شیعه چی شد آخر؟ روزی که شیعه به قدرت رسید یکیش هم زنده نذاشتن. در یک سال بیش از 700-800 تا امام مسجد و مؤذن و اینا سر بریدن. در سوریه نکردن؟ امامای مسجد رو می آوردن، ریشاشون رو همینطور میکندن با دست، همینطور ریشای مردم. کلیپاشو ما پخش کردیم، الان پخش کنیم چند لحظه بعد یوتیوب میبنده. در افغانستان وقتی که قدرت نظامی داشتن همین گروه های شیعه نکردن؟ سینه های زنها رو نبریدن؟ به سر مردم میخ نکفتن؟ ما یک زمان میگفتیم، مردم میگفتن که شما دروغ میگید، شما تهمت میبندید. یکی از فرماندهان خود حزب وحدت حدود 2-3 هفته پیش در مصاحبه‌ای که با یک ژورنالیست داشت خودش اعتراف کرد، گفت بله ما این کارا رو میکردیم. داد و بیدادشان در اومد. و من در یکی از برنامه‌ها گفتم امروز این از بین بردن ویزاها بین تاجیکستان و بین ایران و این زیاد شدن توریست‌های ایرانی در تاجیکستان، اینا همش برنامه است. ایران سوریه رو باخت، سوریه رو از دست داد، خاورمیانه رو از دست داد، حزب الله رو در لبنان از دست داد، نه اینکه از دست داد، فروخت. یمن رو از دست داد و عراق رو هم داره از دست میده و باید نظام ایران یک جای دیگری از جهان اسلام رو با آتش بکشه، یک جای دیگر جنگ و درگیری ایجاد بکنه و جایی رو که انتخاب کردن کجاست؟ تاجیکستان. به دولت تاجیکستان میگیم مواظب باشید، به ملت تاجیکستان میگیم مواظب باشید، به علمای تاجیکستان میگیم بیدار باشید. باور کنید بلایی رو که سر سوریه آوردن، من خوب یادم میاد که ملت سوریه در ناز و نعمت زندگی میکردن، با وجود همون دیکتاتور، با وجود همون ظلم و ستم. حرکت اقتصادی بود، تجارت بود، علم بود، دانش بود، با وجود همه ظلم هایی که حافظ الاسد میکرد. اما روزی که پای اینها رسید به سوریه، دیدید که چه حالتی را انداختن. به هیچ کس رحم ندارن و همون بلایی رو که سر عراق و سوریه و افغانستان و پاکستان آوردن و یمن، همون بلا رو سر تاجیکستان و کشورهای آسیای میانم خواهند آورد. بعد ببینیم که وقت تورا جانزاده رو کی نجات میده، ایشان عبدالرحیم رو کی نجات میده. باور کنید همه رو از دم تیغ میگذارن، به هیچ کس رحم نمیکنن. همون عالما و دعوتگرانی که در افغانستان گفتن شیعیان برادران ما هستن، نکاح دختر سنی با شیعه هم جایز است، هرچه تنازلات دادن، همون هم کشته شدن به دست شیعه، چون که به هیچ کس رحم نمیکنن، به هیچ کس.